اینجا استکهلم، پایتخت سوئد و ما امروز قراره که براتون چالش 50 یورو رو بریم. درسته؟ قراره که امروز تو این شهر با 50 یورو هم صبحونه، نهار، شاممون رو باهاش بخوریم و هم یه تفریح داشته باشیم و یه ذره تو این شهر بگردیم و این شهر رو به شما نشون بدیم. 50 یورو 571 کرون سوئدی میشه. شما در نظر بگیرید که تیکت روزانه تو این شهر برای قطار، اتوبوس و همه چیز باهاتون در میاد 155 که ما این مبلغ اگه از 571 کم کنیم میشه 416، یعنی برابر با 36 یورو و 30 سنت. بریم ببینیم با این مبلغ تو این شهر چیکار میتونیم بکنیم. آقا ما 50 یورو بودجه داریم، بعد میخوایم یه صبحونه ارزون بخوریم جوری که به بودجهمون برسه. خب بعد این جلو رو ببینید نمایندگی گوچیه، یعنی ما یه جا اومدیم که اومدیم بالا شهرشو اشتباه کردیم جای لوکس، ولی چیکار کنیم میشه برگردیم مهران بالا شهر و پایین شهرش همه جاش یه سطحی قیمته. نه بابا سطح طبقاتی توی اینجا فکر کنم تو برلین هم همینه. مثلا بغل نمایندگی گوچی همون کافی رو مثلا بهت میدن 5 یورو، ولی یه جای دیگه میری بهت میدن مثلا 2.5 یورو. بیزنس میکنن، بیزنس. خب آقا بالاخره ما تونستیم 2 تا مغازه خوراکی اینجا پیدا کنیم. اصلا مغازه خوراکی نیست، همش لباس مواسه اینجا. یکیشون مکسه که بچا مکس فقط توی سوئد هستش و یه مغازه هم دقیقاً اونجا. بچا مکس یه مغازه همبرگر فروشی زنجیره‌ای که فقط توی سوئد هستش، مثل مکدونالدز و بورگر کینگ نیست که تو کل دنیا باشه. آرمان تو کدوم می‌خوای بری؟ من مکس و مغازه تو میری مکس برای صبحونه باشه، تو برو مکس، من میرم اونور. ولی فقط کافی نخور یا تعلق نکن، صبحونه بعد بخوری. باشه اوکی لیتس. آقا این مغازه که جلو منه امیدوارم فقط باز باشه. شاید تعجب کنید ولی امروز چه هوای بدیه. من تعجب میکنم چرا اینجوریه. یهو دیشب شروع کرد به برف اومدن، کف زمین کاملا یخ زده و اصلا یهو هوا بد شده. آقا اینم از مغازه‌ای که من می‌خواستم برم ولی اینجوری که معلومه این تعطیله. فکر کنم این کلوب چیزیه. این کلوب بوده فقط عصر رو بازی کنه. بچه‌ها ما الان وارد مکس شدیم. اینجا باید سفارش غذامون رو بدیم. من یه دونه کاپوچینو میگیرم و اینکه کیک و اینا نداره اینجا. چرا؟ مهران جان متاسفانه کیک و اینا نداره و من کافیمون میگیرم. بچه‌ها ما کافیمون رو سفارش دادیم. اینم فیشمونه. بریم که منتظر باشیم کافیمون رو بدم بخوریم گرم شیم یکم. بعدش هم بریم به بقیه کارا برسیم. اوکی بچه‌ها بعد از 10 دقیقه من تنها مغازه‌ای که پیدا کردم و میتونم اونجا برم صبحونه بخورم استارباکسه. شانسم برای برنده شدن خیلی کم شد مطمئنم، چون که استارباکس خیلی گرونه. ولی خب چاره‌ای نداریم دیگه، مجبورم که برم همینجا صبحونه‌مو بخورم چون هر چقدر من گشتم اینجا اصلا یه دونه مغازه هم نیست. واقعا تعجب می‌کنم چه کشوریه، چه شهریه. اینم از غذاهاشون مثلا این قیمتش در 42 پول سوئدی، ولی خب من ترجیح دادم 89 تا بدم ولی یه صبحونه اینجوری بخورم. حداقل یه جای گرون اومدیم ولی صبحونه‌مو یه جوری با چیکار آدمو سیر کنه. های one cappuccino and one sandwich with mozzarella. Are you staying here? Yes. For 99 Okay. بچه‌ها من هر چی فکرشو میکنم میبینم خیلی گشنمه، سیر نمیشم اصلا با یه دونه کافی. من اومدم اینجا که یه دونه غذا هم بگیرم، حداقل یه دونه همبرگر چیزی هم بگیرم چون که واقعا خیلی گرسنه‌ام. خب آقا اینم از صبحونه ما سرجم با هم در اومد 99 کرون سوئدی، ولی خب به نظر من یه صبحونه خیلی خفنیه و قیمتش اونقدر زیاد هم نیست، ولی خب باید سعی کنم که با این 50 یورو امروز کنار بیام. بجا 100% من الان میتونم مثلا برم بهترین رستورانا، بهترین جاها برای خودم اشغال من بکنم و بهترین غذا رو بخورم، ولی هدف من از گرفتن این چالش اینه که شما بدونید با 50 یورو تو این کشورها آدم چقدر به چالش کشیده میشه و خرجش چقدر زیاد هست. آقا ما بریم صبحونه‌مون رو بزنیم، دلتون نخواد. به ما یه دونه همبرگر گرفتیم، کافیمون رو جذاب گرفته بودیم. اینم از صبحونه لاکچری ما. بچه‌ها من عاشق برند مکس شدم، نمیدونم چرا ولی خیلی کیفیت غذاش خوبه نسبت به برگر کینگ و KFC و مکدونالدز و اینا. دو تا سس کوچولو هم برای خودمون ریختیم اینجا که کنار همبرگر بخوریم. بچه‌ها ما صبحونه‌مون هم زدیم. من واقعا حد زدم الان برم استارباکس بیشتر از 8 یورو بشه، ولی قیمتش خیلی خوب بود. تعجب می‌کنم. من هر سری رفتم مثلا بابت یه تیکه ساندویچ و کافی کلی پول دادم، ولی خب خدا رو شکر امروز زیاد پول ندادیم و تقریبا 8 یورو صبحونه‌مون شد. هنوز کلی پول برام باقی مونده، میتونم خیلی تفریحات این شهر انجام بدم، ولی اول از همه بریم آرمان کجاست و غذا چند باش در اومده. بچه‌ها ما غذا رو زدیم. همبرگر تا حالا صبحونه نخورده بودم، برای اولین بار تو عمرم همبرگر با کافی خوردم. خیلی عالی، ترکیبش یه جورایی باحال بود. ای جانم بشور ببر ماشاءالله. آرمان ببینم صبحونه‌تو خوردی؟ سیر شدی؟ حد بزن من کجا رفتم؟ جا نرفتی مگه؟ نه تعطیل بود. من رفتم کافی شاپ ستاره جعبه‌ای، میدونی چیه؟ استارباکس خودمون. دهنت سرویس. فارسی رو نگه بدار دیگه، اما استارباکس میشه ستاره جعبه‌ای. از این به بعد منم تو گوگل سرچ میکنم میرم جا. حالا حد بزن من چقدر پول دادم؟ 10 یورو. 8 یورو 68 سنت. تو چقدر پول دادی؟ شد 126 تا. من 99 تا دادم. اوه
حالشو ببر. ببین از همین الان عقب افتادی. لیتس گو بچه‌ها. معلومه برنده این چالش الان اگه نوبتی هم باشه نوبت تفریحه. آرمان بودجه‌مون کمه ولی هر تفریحی که دوست داشتی میتونی انجام بدی و اینا در نظر بگیر که تو حتی میتونی از این بودجه هم که ما داریم بیشتر خرج کنی ولی خب این چالشو میوازی اصلا مشکلی نداره. آرمان تو ایده ای داری؟ آره. ایده چیه؟ بشین تا بگم. نمیگم که ایده‌مو. نه جان من بگو. نمیگم. جان بگو. من با ماشین میرم. چرا؟ ایده من یه ذره دور از اینجا. منم ایده‌م با ایده‌ت یکیه. میرم یه ساعت دیگه میام. قبوله؟ کلید ماشینو بده. کلید نداره بگوشی. من برم دنبال تفریح رو میبینم. بای بای. من برم بچه دنبال تفریح ببینم که چیکار میکنم. آرمانم اینجا بمونه یه ساعت نمیدونم میخواد چیکار کنه. ولی حدس می‌زنم بخواد سوار این کشتی مشتیا بشه. خب بچه‌ها مهران رفت سمت ماشین که با ماشینش بتابه. چرا مهران اینقدر تبعیض تفریحی قائل میشی؟ تو با ماشین گرم و نرم دهنت سرویس بری برای خودت بتابی تو شهر. منم بیام اینجا برای خودم چیز کنم. بچه یه ایده دارم. اینجا یه باجه‌ایه که بلیت میفروشه برای این کشتی‌های تفریحی. چه ایده‌ای بهتر از این که برم یه دونه بلیت بخرم و وارد این کشتی‌ها بشم که توش خیلی گرمه، نرمه، خیلی جای خوبیه و جای دیدنی و تفریحی استکهلم رو به من نشون میده. ولی اول قبلش باید برم از این باجه بپرسم ببینم بلیتش چه قیمته بعدش بتونم برم سوار کشتی بشم. به به آقا اینم از ماشین. من از قبل حتی بخاریش هم روشن کردم. الان ماشین گرمه. الان من فقط باید کاپشنمو در بیارم برم تو ماشین بشینم و خیلی راحت توی این گرما برای خودم برم اونجایی که میخوام تفریح کنم. واقعا من در این مسیر حتی شهرم میبینم. اینم توی تفریح حساب میشه دیگه. کفشام هم فکر کنم باید عوض کنم چون الان کل ماشین رو خیس میکنه. بچه‌ها من رفتم از این پسر پرسیدم بلیت قیمت کشتی‌ها چه قیمته. بهم گفتش که حدود 2 ساعت و نیم این کشتی داخل شهر میتابه و میره سمت یه جزیره خیلی کوچیکی که اون جزیره خیلی قشنگه و یه جورایی تاریخی و تمدن داره. ولی خب از اونجایی که من وقت اینو ندارم و بدتر از اون اینه که بلیت این کشتی 15 یورو حدوداً و اصلا به بودجه من نمیخوره. تصمیم گرفتم که مثل خود مهران که توی دانمارک برای خودش نشسته بود اینجا تفریح میکرد من خودم هم اینجا بشینم یه ذره تفریح کنم برای خودم مناطق خوشگل رو برای خودم بگردم برم تو اون خیابونا. مهران دهن سرویس رفتی سمت ماشین برای خودت گرم نرم نشستی خوش شهر رو بتابی. تبعیض تفریحی قائل میشی برای من و خودت. اشکال نداره من هم اینجا میتونم برای خودم تفریح کنم. مهران What's the worst case scenario? Plan out in your head how it's all gonna go. So you think you got it covered, but there's always something new that you discover you've not thought about. You can never figure out every possible outcome, and you're so scared you'll get it wrong. یکی از تفریح‌های دیگه توی استکهلم اینه که استکهلم بچه‌ها پر از دریاچه است و شما خیلی راحت میتونید برید لبه دریاچه و برای خودتون لذت ببرید از اون ویو. از یه طرف هم بچه‌ها استکهلم یه شهریه که توش پر از جنگل هم هست و این نکته خیلی برای من جالبه. یعنی شما توی شهر زندگی می‌کنید که هم پر از دریاچه است هم دریا داره و هم پر از جنگله. این جلو مثلا ما یه تپه داریم و یه ذره از شهر خارج بشین کوه هم هست ولی کوهاشون خیلی بلند نیست. به آقا خودتون ببینید این جلو یه دریاچه است و شهرداری اینجا یعنی شهرداری استکهلم اومده مثلا اینجا 2 تا صندلی گذاشته به علاوه یه جای مخصوص که شما بتونید لب دریاچه برای خودتون آتیش روشن کنید و عشق و حال کنید. و نکته جالبش اینه که هیزم هم آماده گذاشتن. یعنی حتی نیاز نیست که شما هیزم همراه خودتون بیارید. خیلی نکته خوبه. من عاشق این نکته‌ام و توی کل آلمان آتیش زدن ممنوعه. توی برلین فقط 2 تا پارک هست که راحت میتونید اونجا آتیش بزنید و اونجا همیشه شلوغه ولی اینجا نه. اینجا هر پارکی که میری لب هر دریاچه یه دونه از این جای مخصوص گذاشتن که برید برای خودتون آتیش بزنید عشق و حال کنید و این خیلی نکته خوبیه. به آقا اینم از این دریاچه‌ای که جلوی ماست ولی متاسفانه هوای امروز -7 درجه است و این دریاچه کاملا یخ زده. البته در تعجبم که چرا این دریاچه یخ زده چون که نگاه کنید این جلو مثلا یخش خیلی ضعیفه ولی اونجا به نظر میرسه که یخش ذره محکم‌تر بسته باشه ولی فکر نکنم اینجوری باشه. من فکر می‌کنم اون پایین یه ذره یخ زده و اون یخا این برفا رو روی خودشون نگه داشتن ولی در اون حد یخ نزده. اینم از یه تفریح مجانی دیگه که شما همه جای استکهلم میتونید انجام بدید. بچه‌ها من اومدم که یه ذره خیابون خوشگل و یه ذره بالا پایینش بکنم و یه ذره بتابم توش. جورایی هم تزیینش کردم برای کریسمس. خیلی قشنگه بچه‌ها. خیلی خفنه. سرمایه اینجا به قدری بده به قدری وحشتناکه که قشنگ درد توی استخونامو دارم حس میکنم. دست منو نگاه کنیم قرمز اصلا نمیتونم تکونش بدم. بیه انگار لیدوکاین بهم تزریق کردن انقدر سرده.
انجام دادیم. الان بریم دنبال آرمان ببینیم شرایطش چجوریه. مطمئنم یخ زده. وای آقا آرمانو آرمان سردته؟ سرده دستاتو ببینم استخونام خوش شد. ببین تفریح منم سرد بوده ولی خدا رو شکر من با ماشین میرفتم میومدم. آره خدا کی تفریح داره با آسین کوتاه بزنم دستم. نه دست یخ زدم. کمربند میشه بزنی؟ نه نمیتونم متاسفانه. دستاش یخ زده کمر نمیتونه بزنه. الان واقعا درک میکنم که چرا فرشاد سایلنت از سوئد برگشته رفته دبی زندگی میکنه. این واقعا دارم فرشادو درک میکنم. زمستوناش خیلی سمه. آقا آدم که میاد استکهلم که نمیشه نره رستوران ایرانی. قبول داری؟ آره اتفاقا بریم یه رستوران ایرانی خیلی خفنم میده. خیلی هم نزدیکه. چی می‌خوری تو؟ ببین من خودم که فقط تو رو سلطانی یه دونه رو من سلطانی ولی ببین من خودم تصمیم نمیگیرم این بودجه تصمیم میگیره. بریم ببینیم چی بریم ببینیم واقعا چی داره. Time to pull a drop top out. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in the house. Netflix and chillin', a GDM. آقا ما بالاخره رسیدیم در این رستورانه و آقا سوئد چقدر شهر خوبیه. ببینید مثلا اینجا یه دونه بولواره که وسط این بولواره کلی از این دستگاه شارژ هست. ایشون هم پاکبانه داره ماشینایی که تیکت ندارن رو جریمه میکنن و الان من خیلی راحت ماشینمو میذارم توی شارژ داره شارژ میشه. ولی تنها نکته بعدی که داره اینه که وقتی که ماشینتو میزنی توی شارژ باید بابت پارک کردن توی این منطقه هم پول بدی. مثلا توی آلمان اینجوریه که اگه ماشینت برقی باشه وقتی داری شارژ میکنی چون که پول شارژ رو میدی و پول شارژ هم خیلی گرونه دیگه پول برای پارک کردن نمیدی. ولی اینجا اینجوری نیست. اینم از این رستورانی که ما امروز قراره اینجا غذا بخوریم. نوشته ایندو و هرزیسک کوک. فکر کنم منظورش اینه که غذاها و رستوران ایرانی. ولی خب ایندو یعنی چی؟ یعنی هندی و ایرانی. اینو من نمیفهمم. ایندو فکر کنم سوئدی بوده. با کفشا رو بتکنیم. همش یخ زده. بعد آرمان تو اینجا بشین بغل بخاری. منم اینجا بشینم ویو رو ببینم. ویو خیابون. آقا من الان که منوشون رو کاملا نگاه کردم مثلا یه دونه جوجه باهاتون نمیاد 249 کرون تقریبا میشه 21 یورو ولی قیمتا مثلا 195 کرونن که تقریبا 17 یورو میشه. دیگه من اسپویل میکنم بهت میگم ولی من کباب نمیگیرم خیلی میشه بعد شام نمیتونم چیز دیگه بگیرم. واسه همین من یه دونه قیمه بادمجون برمی‌دارم. تو چی برمی‌داری؟ قیمه بدون بادمجون. این چوره بزنیم بچه‌ها. این رستوران یه ذره گرونه ولی خب شنیدم خیلی رستوران خفنیه. آقا برای من یه قیمه بادمجون بده. منم نوشیدنی آب میگیرم. هرچون کلا زیرو تمام. آقا غذامون هم سفارش دادیم ما خودمون پول نداریم. من آب برداشتم آرمان کلا زیرو. این چالش رو باختی بازم. ایران قبول نیست. آقا نوشابه من خیلی کوچیکه. آبش چقدر بزرگه. آباشون با کلاس اینجا. او دو تا تیکه لیمو هم انداخته توش براش. ما نمیشه کنسل کنم من نوشابه رو آب سفارش بدم. دیگه سفارش دادی. خیلی ممنون. به آقا غذامون هم اومد. قیمه بادمجون خیلی وقت دیگه من نخوردم و اینم قیمه بادمجون اینم قیمه بادمجون. چقدر خوشمزه است. کاش رستورانای برلین هم یه ذره یاد میگرفتن. خیلی خوبه. یه تست بدم این چطوره. آرمان نظرت چی بود؟ غذا خوب بود؟ خیلی خوب بود بچه‌ها. جاتون خیلی خالیه. فقط مهران بقیه آبو بگو میبرید. آقا یه نکته من خواستم بهتون نشون بدم. رو میزاشون از این سکه‌های قدیمی ایرانه. ببین چند ریالیه این؟ یه 2 تومانیه. تو هم اونجا 1 تومانی داری پس. ایول. آقا دیزاینش خیلی خفنه. دمش میاد. بچه‌ها دیزاین اینجا رو ببینید چقدر قشنگه. ای جونم. شیر و خورشید. همه قدیمی ان عکس‌ها. اورجیناله یا اورجینال ترین چیزی که باید میبود این بود. آقا غذای ما دو تا دو تا قیمه‌مون با هم شد 390. نوشابه تو شد چه کن. من خیلی سیاستمدارم. من نوشابه‌مو دارم نصفشو خوردی. ببین انتخاب خودت بود که نوشابه بگیری درسته؟ بعد نصفش یه قلوب من خورم. یه قلوب تو اون بود. یه قلوب کوچیک اون قلوب چیه تو؟ آبو حساب نکردم برای این حقیقت. من قبول ندارم. من واقعا احساس کردم آبم بهمون میندازه ولی حساب نکردم. دمشون گرم. غذاشون عالی بود 20 بود یعنی. ببین معمولا توی رستوران مثلا قرمه چیزی می‌خوری ترشه خیلی ترشه. مثلا تو برلین اینه. من هر رستوران رفتم ترش بوده بعد دل درد گرفتم ولی اینجا همه چیش به اندازه بود. خیلی حال کردم. دمشون
بچه‌ها ساعت 3 ظهره، هوا تاریک شده اینجا. واقعا نمیدونم چرا زمستون اروپا اینجوریه. و آقا ما به این نتیجه رسیدیم که دوتامون بودجه‌مون خیلی کمه. برای تو چقدر مونده؟ من حساب کردم من حدود 55 کرون سوئدی برام میمونه. تو چقدر میمونه؟ برای من حدس بزن. نمیدونم. برای من آبم برات حساب نکردن تو رستوران. آقا برای من 124 تا مونده. تقریبا یه 50 کرون سوئدی دستی داری قرض بدی. باشه بهتون مشکل نیست، ولی شامونو از اونجایی که ما منو سیر هستیم بعد بریم یه چیز ساندویچ مانند بخریم. الان اومدیم توی پمپ بنزین، مثلا نگاه کن اینجا شیرینی میرینی هم داره، ولی خب اصلا به درد نمیخوره. ما اومدیم شام بخوریم، نمیدیم دسر بخوریم. خب آقا اینجا مثلا اینکه ساندویچ هم داره. دقیقاً از این ساندویچا مثلا همین با اون داره میاد 69 کرون. آرمان هم از این میگیره و من بهش پول قرض میدم دیگه. رفیق دیگه، آدم باید به رفیقاش پول قرض بده. بچا این بود از ویدیو امروز. آقا همینجوری که شما دیدید زندگی کردم توی سوئد اونجوری که من فکر می‌کردم ارزون نبود. صبحونه من که ارزون در اومد. خودش استارباکسش عالی بود. ولی ناهاره رو گول خورد. ولی یه چیز دیگه هم هست، تو اشتباه کردی. تو مثلا رفتی مکس میتونستی یه همبرگر کوچیک بگیری. من فکر کردم مثل مکدونالد و اینجور چیزا کوچیک داره، بعد رفتی و پایین. شیرینینا داره ولی نمیدونستم نداره. آخه ببین صبحونه نداشت بچه‌ها. آرمان میتونست توی مکس همبرگر کوچیک بخره. از این همبرگرها کوچیک به چیزبرگر کوچیک مثلا 2 تا می‌خریدی با در میومد 4 یورو. ناهارم که یه ذره گرون باهامون در اومد. تیکت روزانه‌شون هم گرون بود و بودجه ما خراب شد. ناهار چی گرون در اومد؟ تو ناهار آب و بات حساب نکردن. گوشتابه منم بسجو خورد. آقا برای شام ما 2 تا از این ساندویچ‌ها گرفتیم. دونه 69 یورو دارم میگم. هولی شیت. دونه 69 کرون سوئد. من 124 کرون برام مونده بود. این 69 تا رو اگه ازش کم کنیم 55 کرون برام میمونه. تو 55 کرون داشتی، 69 تا از این ساندویچ‌ها خریدی، شدی منفی 14 کرون. بچه‌ها منفی 14 کرون. 15 کرون بهم قرض. برای بار اول تو این چالش 50 یورویی تو اولین کسی هستی که منفی شد. بچه‌ها با 50 یورو هیچ کاری نمیتونین کنین. 100 یورو بیارین اشغالتون هم بکنین. آفرین. تازه من 15 تا به آرمان قرض دادم. من از خوشیم گذشتم به خاطر چالش. باید برنده می‌شدم. 15 کرون ولی آقا این بود از ویدیو امروز. بچه همونجوری که بهتون گفتم هدف ما از این ویدیو اینه که شما مثلا تا یه حدی بفهمید که با 50 یورو توی کشور اروپایی توی پایتخت این کشورها چه کارایی میتونید انجام بدید و برد و باخت هم زیاد مهم نیست توی این چالش، ولی در کل باختی دیگه. من بازنده آقا، من بازنده. برو بشین باخت. بچه‌ها خداحافظ. برو بشین باخت. تو همه چالش‌های میوازه، روش هم کم نمیشه. تا ویدیو دیگه خرافه. حتما برام بنویسید که پارت بعدی رو توی پایتخت کدوم کشور بگیرم.